سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل و ساده رو با هم دیگه ببافیم که من برای بافت این کلاه از قلاب شماره 4.5 استفاده کردم و کانوای آلیز برجون باتیک که به این شکل این مشخصات کانوا هست. اگه نشون بده همطور که میبینید این مشخصات کانوا هست و اینم ضخامت نخ. و برای اینکه بخواید این کلاه رو بزرگتر کنید شما میتونید این تعداد پایه هایی که توی این رج اول میزنیم رو بیشتر کنیم و اینکه این قسمت رو افزایش ها رو بیشتر ادامه بدین و یا اینکه تعداد رج هاتون اگه نمیخوایم بیشتر باشه میتونید ضخامت نخ و قلابتون رو بیشتر کنید و برای کوچکتر شدن هم باز میتونید هم ضخامت نخ و قلاب رو ظریف‌تر بگیرید، هم این تعداد پایه های رج اول که داخل این حلقه جادویی میزنیم رو کمتر کنید، مثلا 6 یا 8 پایه ببافید. بریم که با هم دیگه ببافیمش. برای شروع اول یک حلقه جادویی درست کنم به این شکل. نخ رو اینجا ضربه دری روی هم قرار میدم، با این انگشتم نگهش میدارم، قلاب رو میبرم داخل حلقه، نخ میگیرم میارم بیرون. حالا اینجا 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، چون من میخوام توی این حلقه جادویی بافت پایه بلند داشته باشم. حالا رج اول 12 تا پایه میخوام توی حلقه جادویی داشته باشم که با این 3 تا پایه با هم بشن 12 تا پایه. پس این پایه اولم 2 3 4 5 و به همین ترتیب داخل این حلقه جادویی 12 تا پایه بلند می بافیم. خب ببینید همونطور که گفتم داخل این حلقه 12 تا پایه بلند رو که بافتم، بعد این نخ رو محکم میکشم تا حلقه کامل جمع بشه. حالا میام توی سومین زنجیره که اول رج زدم پایه شلال یا وصل میزنم به این ترتیب و وصل میشم به رج 2. خب برای بافت رج 2 شروع رج 1 2 3 تا زنجیره میزنیم. ببینید بالای این پایه که میشه به عنوان اولین پایه رج دوممون. حالا روی این 3 تا زنجیره که به عنوان اولین پایه رج اول حساب میشد یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. نخ دور قلاب میره زیر پایه میاد روی قلاب و نخ میگیریم میاریم بیرون. 3 تا حلقه روی قلاب رو طی 2 مرحله 2 تا با هم یکی میکنیم. حالا همین رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم، یعنی اول بالای این پایه داخل گندمی یک پایه بلند ساده می بافیم، بعد میایم روی پایه یک پایه بلند برجسته از رو می بافیم که هر پایه 2 بار بافته میشه و پایه های ما 2 برابر میشن. پایان رج 2 ما باید 24 تا پایه داشته باشید. ببینید بالای این پایه داخل گندمیش یه دونه پایه بلند ساده می بافم، بعد روی پایه یک پایه بلند برجسته از رو می بافتم. خب همین رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنم تا 12 تا پایه من 2 برابر میشه و تبدیل میشه به 24 تا پایه. خب رج 2 رو تا آخر بافتم. حالا میام توی سومین زنجیره که اول رج زدم وصل میزنم و وصل میشم به رج 3. شروع رج 3 تا زنجیره میزنم.
که به عنوان یک پایه بلند حساب میشه روی این پایه بلندمون. حالا میایم روی این پایه بلند برجسته از رو بالاش داخل گندمی یک پایه بلند ساده میبافیم. بعد روی پایه دوباره یک پایه برجسته از رو میبافیم. خب حالا همینو دیگه تا پایین رشت تکرار میکنیم. ببینید روی این پایه بلند سادمون داخل گندمی یک پایه بلند ساده میبافیم. پایه بعدش پایه برجسته است. بالای پایه داخل گندمی یک پایه ساده میبافیم. بعد روی این پایه برجسته یک پایه برجسته از رو میبافیم. دوباره ببینید داره همین تکرار میشه. بالای این پایه ساده داخل گندمیش یک پایه بلند ساده میبافیم. بالای این پایه برجستمون داخل گندمیش یک پایه بلند ساده میبافیم و بعد روی این پایه برجسته یک پایه برجسته از رو میبافیم. یعنی ما دو تا پایه ساده میبافیم یک پایه برجسته. بعد دوباره ببینید داخل گندمی این پایه سادمون یک پایه ساده، داخل گندمی پایه برجستمون یک پایه ساده و روی پایه برجستمون یک پایه برجسته میبافیم. و همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنین. پایان رج 3 12 تا پایه به پایه هامون اضافه میشه و پایان رج 3 ما باید 36 تا پایه داشته باشیم. خب رج 3 رو تموم کردم. برای بافت رج 4 شروع رج 1 2 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند ساده و روی همین پایه که بالاش این پایه خورده که 3 تا زنجیره است که به عنوان یک پایه هست، روی همین پایه که 3 تا زنجیره رج قبلی هست یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدیش دوباره بالای پایه داخل گندمی یک پایه بلند ساده، روی همون پایه روی یک پایه برجسته از رو میبافم. همین دیگه تا پایان رشت تکرار میکنیم. یعنی ما روی هر پایه بالای هر پایه داخل گندمیش یک پایه بلند ساده میبافیم، روی همون پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. دوباره پایه بعدیش بالای پایه داخل گندمی یک پایه بلند ساده، روی همون پایه یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعدیش به همین شکل من میام بالای پایه یک پایه بلند ساده میبافم، روی پایه یک پایه بلند برجسته از رو. دوباره این بالا یک پایه بلند ساده، یک پایه بلند برجسته از رو. یعنی ما هر پایه رو دو بار میبافیم. هر پایه بالاش داخل گندمیش یک پایه بلند ساده میخوره، روش هم یک پایه بلند برجسته از رو میخوره و همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب رج 4 رو هم تا آخر بافتم. خب رج 4 رو که تا آخر بافتم، حالا همونطور که بهتون گفتم ما روی هر پایه 2 تا پایه بافتیم، پس همه پایه ها افزایش پیدا کرد و 36 تا پایه تبدیل شد به 72 تا پایه پایان رج 2. رج 4 ببخشید. رج 5 من میام اینجا روی سومین زنجیره‌ای که اول رج زدم بس میزنم به این شکل. حالا بس میشم به رج 5. برای بافت رج 5 من شروع رج 1 2 زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره میزنم. حالا این 3 تا زنجیره‌ای که رج 4 زدیم به عنوان یک پایه ساده بود، میخوام روش یک پایه بلند برجسته از زیر ببافم. نخ دور قلاب از سمت پشت کار میاد روی بافت و این پایه میره پشت قلاب. نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا 3 تا حلقه روی قلاب داریم که طی 2 مرحله با هم دیگه یکی میکنیم. این میشه پایه بلند برجسته از زیر. حالا پایه بعدیش رو پایه بلند برجسته از رو میبافم به این شکل. حالا همین بافت رو دیگه تکرار میکنیم تا پایان رج. روی این پایه ساده یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم یا برجسته از زیر.
روی پایه برجسته یک پایه برجسته از رو می بافم. دوباره روی این پایه سادمون یک پایه برجسته از زیر بافته میشه. روی پایه برجسته از رومون یک پایه برجسته از رو بافته میشه و همین بافت تا پایان رج تکرار میشه. خب رج 5 هم تموم شد و ما همطور که بهتون گفتم تا رج 4 پایه همون رو افزایش دادیم و سایز دایرمون رو بزرگ کردیم و دیگه بیشتر از این نمیخواستیم بزرگ بشه. رج 7 تعداد پایه ها ثابت بافته شده، همون 72 تا پایه ای که توی رج 4 داشتیم رج 5 هم داشتیم، فقط طرح کش بافتمون رو توی رج 5 پیاده کردیم که یک پایه از زیر یک پایه از رو بود. حالا از اینجا به بعد دیگه تکرار همین رج 5 هست و انقدر رج 5 رو تکرار میکنیم تا اینکه به هم شکل ببینید این کلاه هست بیاد پایین این باف و قد کلاه ما به دست بیاد تا روی پیشانی کلاه ما همین کشباف رو دیگه ادامه میدید. من اینو میبافم ادامش رو و انتهای باف رو بهتون نشون میدم. خب الان بافت رج 6 رو میخوام اینجا بهتون نشون بدم که تکرار رج 5 هست و چقدر ساده است این بافتش. داخل اولین پایه رج بس میزنم، شروع رج 1 و 2 تا زنجیره میزنم. حالا این اولین پایه برجسته از پشت بافته شده و ما میخوایم برجسته از پشت ببافیم. فقط دقت کنید که اولین پایه این 2 تا زنجیره که کنارش هست این 2 تا زنجیره هم میگیریم به این شکل و برجسته از پشت میبافیمش. پایه بعدش برجسته از رو بافته میشه و به همین ترتیب یک در میون این بافت رو تکرار میکنه، یکی از زیر یکی از رو، دوباره یکی از زیر یکی از رو. همین بافت رو دیگه تکرار میکنیم تا برسیم به آخر رج که رسیدیم بس میزنیم، 2 تا زنجیر شروع رج رو میزنیم، این 2 زنجیره و این پایه اول رو با هم میگیریم و برجسته از زیر میبافیم، بعدش رو بعدش زیر بعدش رو بعدش زیر و به همین ترتیب این بافت رو انقدر تکرار کن که قد کلاهتون به دست بیاد. به اندازه ارتفاع کلاهتون این بافت کشت بافر یکی از زیر یکی از رو تکرار میکنیم. خب ببینید من این رج آخر رو تکرار کردم که حالت کش بافت هست، یکی از رو یکی از زیر و پیش کلاه من به وجود اومد و چون من خواستم این کلاه رو برای کودک ببافم دو طرف کلاه رو به اندازه 12 تا پایه این بافت رو ادامه دادم و چند رج پایه ها رو کم کردم که 12 تا پایه در آخر اینجا به 7 تا پایه تبدیل شده که 2 طرف رو گوشی هست. ولی اگه برای بزرگسال میخوایم ببافیم، ساده میخوایم ببافیم، همین دیگه این رج رو تکرار کنیم تا جایی که روی پیشونیتون رو بگیره و در آخر اینجا بس میزنیم، نخ رو پشت کار ما بین بافت پنهان میکنیم این قسمت و همین دیگه. اینم از آموزش امروزمون. امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشید، حتما ببافید و عکسش رو به منم نشون بدید. موفق باشید. خدا نگهدار.